توی این ویدیو بچه‌ها رو تب ترانسفورم ما قرار 3 تا موضوع رو با هم دیگه چک کنیم. یکی دیتا تایپ ها هستن، یکی یوز برس رو از هدرز که خب گزینه خیلی جذابی اگر که هدرات رو از دست داده باشی. یه گزینه دیگه ای هم داریم به اسم ریپلیس ولیو، ولی ریپلیس ولیو کار خیلی جالبی داره که با هم دیگه، یعنی تارگت اصلی ریپلیس ولیو ما اینجا اینه. اما بازم با همدیگه بریم این موارد رو چک بکنیم و ببینیم چجوری میتونیم از این گزینه‌ها توی تغییرات دیتامون استفاده بکنیم. من امیر هنرمند هستم. اگر به این سبک ویدیوها علاقه دارید ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنید و اون دکمه زنگوله رو هم بذارید که اگر ویدیوی جدیدی اومد در جریان قرار بگیرید. خب بریم با هم دیگه این موارد رو چک بکنیم. خب بخش اولش دیتا تایپ بچه‌ها. دیتا تایپ ها خب گزینه‌های مختلفی داره. دسیمال نامبر، اعداد اعشاری فیکس دسیمال نامبر ها برای موارد پولی هستش. هول نامبر عدد صحیح، پرسنتج درصد، دیت اند تایم مشخص، دیت تایم تایم منطقه زمانی، دیوریشن مدت فاصله زمانی رو براتون محاسبه میکنه، تکس حالت رشته است، ترو فالس و باینری. بچه نگاه کنید روی هر کدوم از ستون ها شما یک گزینه دارید مثلا به اسم ABC. این یعنی حالت استرینگ. کلندر که دیت اند تایم هم میتونه باشه. از بالا از بخش ترانسفورم میتونید این کارو بکنید. روی آیکون هم کلیک بکنید این موارد رو بهتون با آیکون نمایش میده که من روی ستون خیلی راحت ترم این کارو بکنم و دارید کامل میبینید. حالا روی ستون هم کلیک راست بکنید از بخش چنج تایپ میتونید اینجا تایپ داده ایت رو مشخص بکنید. هر تایپ داده ای تغییر بدید توی بخش اپلای استپ براتون قرار میده. تا اینجا موضوع رو داشته باشید. خب پس تغییرات روی تایپ دادی گزینه خیلی مهمیه و خیلی باید حواستون باشه. حتما توی اولین فرصت که دیتا رو ایمپورت میکنید اول تایپ دادهیاتون رو نگاه بکنید که اشتباهی اتفاق نیفتاده باشه. گزینه یوز برس رو از هدرز بچه نگاه کنید. الان مثلا روی دیتا پیپل و تست من نگاه کنید نوشته همدان و یه عدد فروش گذاشته. این گزینه درستی نیست و باید بیاد هدرش هدر باید بیاد تو رکورد اول و من هدرم رو درست بکنم. پس منوش رو باز میکنم. گزینه اول میگه یوز پرس رو از هدرز، گزینه دوم میگه یوز هدر، گزینه دوم میگه یوز هدرز از فرست رو، یعنی اولین رکورد قرار بده. کاملا درسته. من اینجا میزنم استان و اینجا هم میزنم میزان فروشم که سیلز میشه. خب پس گزینه جذابیه. من اومدم دیتامو درست کردم. اما پیپل چی؟ پیپل ریژنال منیجر و ریژن باید بیان تو هدر قرار بگیرن. خب این گزینه رو من روش کلیک میکنم، یوز پرسن از هدرز رو میزنم و این دیتا هم درست میشه. خب گزینه جذابی. اگر مثلا رو فایلاتون مشکلی داشتید، روی هدر مشکلی داشتید، به راحتی میتونید برطرف بکنید. اما ریپلیس ولیو چی؟ ببینید اینجا یه مرکزی داریم که مثلا من میخوام مرکزیه رو بکنم عراق، درسته؟ و اینجا میام از گزینه ریپلیس ولیو استفاده. اما ریپلیس ولیو اینجا شما باید بگید چی رو پیدا کن، چی رو جایگزین کن. توی آپشنش هم داره میگه دقیقاً چی و چه جوری باید جایگزین کنی. یعنی آقا مچ باشه یا نه دقیقاً اون چیزی که من نیاز دارم. یه زمانی هست شما توی ستونتون یه مرکزی دارید نمیخواید اون تغییر بکنه. اما من برای اینکه اشتباه کمتر بشه میام رو خود ستون کلیک راست میکنم و از اینجا گزینه ریپلیس ولیو رو میزنم. نگاه کنید مرکزی رو خودش برای من نوشت و من مینویسم عراق. مرکزی درسته ولی من میخوام بنویسم عراق. حالا گزینه که وجود داره ممکنه که ما اینجا مثلا 2 تا مرکزی داشته باشیم. حالا الان با همدیگه من این ویدیو استاپ میشه، یه مرکزی دیگه براتون میذارم با همدیگه اونم چک میکنیم. ببین وقتی من مرکزی رو میزنم میشه عراق. حالا برمیگردونم رو حالت اول.
همونجور که دارید میبینید ببینید ما الان یه مرکزی 2 0 هم داریم. خب این من میخوام چیکار کنم؟ من تارگتم فقط خود مرکزی. اول بریم این کار با هم انجام بدیم. میگم اینجا ریپلیس ولیو. خب بچه من اینجا بعد بیام رو استپ آخر، درسته؟ و اینجا بیام روی ستون کلیک راست میکنم ریپلیس ولیو و اینجا میگم آقا بکن اراک، درسته؟ و ای اولش هم بذاریم اراک و اوکی. نگاه کنید اون 2 0 1 هم شد اراک، یعنی هرچی داشت رفت پیدا کرد. حالا گزینه خیلی جذابتریه که بیایم اینجا توی ادوانس آپشن، من میگم اونی که کامل خود مرکزیه رو تغییر بده، نمیخوام 2 0 1 رو تغییر بدید. به همین سادگی شما میتونید از ریپلیس ولیو ها هم استفاده کنید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.